سلام بچه‌ها، به کانال مگا موبایل خوش اومدید. امیدوارم که حالتون عالی باشه. لایک و سابسکرایب اگه دوست داشتید یادتون نره. و اینکه بعد از اون گیم پلی خفن بتل روالی که رفتیم متاسفانه به علت لگ شدید من خوردیم. بعد از اون به سرم زد که با همون اسکواد من و امیر و یوسف و محمد مهدی یه دونه چیزم بریم آلکات. اوکی شده نمیه. من خودم یه دونه شاتگان بیوای 15 داشتم، اون یکی هم از همین نوع شاتگان داشت. بیوای 15 رو بدیم، باز بیوای 15 بهتره. من روسو میخوام. یوسف روسو بیا واسه من بتل پسی کن. خیلی ممنون. اوکیه. حل این لگ ما وینرش کنی. انمی سمته. چرا امیر همه شماره 1 میشه؟ من نمیفهمم. یه سمت بازم ایکو دست کیه؟ محمدی بودو. اکو مال منه، بده. خودت میدونی من با اکو چی کار میکنم. بده. چی؟ بی تربیت. آقا انمی نیست، بریم اینو بزنیم. نمیری دیگه بابا. کیلش مال من ندوز. خیلی کیل دوزی. ریزور بک مال خودمه. مبارکت باشه. خب ببخشید اکو داری. چقدر ریزور بک خوبه. عاشق ریزور بکم. یکی اومد تو خونه. کوشی یه نمی اینجا بوده. یه نمی واقعا دیدمش. چقدر تیر علکی حروم کردم. ای بابا. چلا. وای لعنت به اکتیویژن، بچه شما اینطوری میکنید؟ مگه تو لود ندیدید؟ یوسف عجیب ترین کیلوزیه که میتونی توی کل بازی های اکتیویژن پیدا کنید. یوسف بهترین کیلوزه. ما دیگه از کجا آوردی؟ به منم بگو. میده این ایول. هولی شیت اکو. Oh my god. بیا اینجا. خب بدین افتخار میدم که اولین کیل من با اکو باشی. بدبخت چه بد خورد. اکومو کوبیدم تو صورتش. میگه من تیرشو برم. اینجا تیر لوت میکنم واسه خودم. من اون اکانتم بله، ولی این اکانتم نات. یوزو برعکس رو اکانت اولش گلد نبود، رو این اکانتش گلد شد. من رو اون اکانتم آرتیکتم گلد بود، تو رو این اکانتت لوکاست گلده، دیل کیوت گلده. من اصلا اسنایپ گلد نمی کنم، چون من تو مولتی پلیر با لوکاس میزنم گلدش نمی کنم، چون اسکین خفن، اسکین ست با اون زنه خریدم از استور. آقا بس دیگه، من برم کیل بگیرم. خیلی لوت کردم. وایسا خشاب اینو بکنیم. اچ پی رئیسه بتل من اینو برم خودو تو کنه. وایسا من نمیدونم چی شده. ای اس ام هم داره گلد میشه، من اصلا ازش استفاده نمی کنم، فقط کیل نو اتچمنتش مونده. واسه تو گلده ای اس ام نه؟ من که عشقمو دارم. اکو واسه نزدیک زدن بدون شک بهترین گانه. مثلا شاید بگید بیوای 15 خب با یه تیر میزنه، این با 30 تا تیر میزنه. بیوای 15 بعضی وقت دیدید خیلی با تاخیر تیر میزنه، بعضی وقتا یهو گیر میکنه، لج میکنه باهاتون.
وقتی بزنید بار دو سلام علیکم نمیر دیگه. وای وای سیزون کی کیل منو دزدید؟ یوسف لعنت بهت، سلام. حرومت باشه. بابا کی داره کیل منو میدزده؟ یک خیلی بیشوری امیر، خیلی بیشوری. 2-3 تا کیل ازم دزدید. وایسا هولی شیت، اینجا خیلی شلوغ شد یهو. من نمیخوام بمیرم. بچه بیاید بلندم کنید. محمدی بیا بلندم. نه امیر بابا. امیر بیا، امیر اومد. لعنت به اکتیویژن. امیر بیا بابا. امیر یه بار موندی تو آخر هم چیزی عجیب. بابا اکومو میخوام من. کلی تیر لوت کرده بودم رو اکوم. اون باز باید برم اونجا اکو بردارم. دمت گرم یوسف، تیراشم بردار. آن برداشتی ای والله. یوسف فدایی داری. یوسف شماره 2 من پیش 2. وای منم با آتیشی زد. من دوستشو زدم، این با آتیشی منو زد. اسمشم امیر بود که با آتیشی زد. یوسف بریزیم کله این آتیشیه بزنیمش. هان زدنش. نه نزدنش. یوسف بریزیم رو سرش. کجا بود؟ اومدم یوسف. یکیشونو زدم. من با اکوزیشن زدم. اکوشو بده یوسف. اکوشو میدی؟ بده دیگه. دمت گرم یوسف فدایی داری. وای تیر نداره ای خدا. مادی تیر اکو چند تا داری؟ من زیاد ندارم. وای بده. مرسی. 100 تا تیر اکو داشتی تو. اینه پلیری تیر چی؟ من تیر جی کی اس دارم. بریم مگه میشه که چرا حق داشته باشه وقتی من با اکو میزنم میتونم منو بزنه. من انتقام من ازش بگیر. وای کورم کرد با دیفندر بابا. بریم بزنیمش. لعنتی دیفندر زد کورم کرد. بذار من لوت باکس خودم رو لوت کنم. برش کن بابا. از کجا؟ بزنش دیگه محمدی. چیکار کنم چی نمی‌کنم. آها مرد. محمدی بیا اینجا. نه یکی داره میزنه. یوسف وای یوسف بیا اینجا. من میگه نمیام. ای بابا لعنت به اکتیویژن با این چرت و پرت بازیاش. با این لگ اینجوری بازی کردیم خیلی خوب بود. بازم خیلی خوب بود که با این لگ تونستیم اینطوری بازی کنیم. یوسف هیل ندارم یه دونه میدی؟ وای یوسف هیل ندارم میدی؟ یه اسپری. یوسف یه اسپری. صدا میشنوی یوسف؟ آها 9 تا داد.
بریم اینو بلند کنیم بابا. حواسم نبود اصلا. چیکار کنیم؟ یوسف من رد و برقی دارم، چیکار کنم؟ آها نمی. یوسف بیا. یوسف دو نفرن. دوتایی ریختن سرم. در رو بغل زد نامرد. یوسف مواظب باشی، دوتاشون اصلا دارن با تاکتیک راش بازی میکنن. داشتم یکیشون رو میزدم، اون یکی به راش داد. همین آها اینجاست یکیشون. بزنش دیگه، بکشش. عالی یوسف. یارش وای. عالی یوسف، عالی. خب آقا دوم شدیم. خیلی بد شانسی داریم میاریم و آخرای مچ دوم میشیم، ولی خیلی خوب، من راضی بودم. اگه اون به من راش نمیداد الان من زنده بودم، اون یکی رو از پشت میزدم تمام میشد. ولی خیلی خوب بود. بچه‌ها موفق باشید. البته چیز میکنم به این ویدیو یه دونه مجددا هم اضافه میکنم. گوشیم چقدر شارژ داره؟ یه ساعت هم تو شارژ بازی میکنم، 11% بیشتر نداره. بچه‌ها عالی بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگه دوست داشتید لایک کنید. بریم واسه اون یکی مدل. یوسف بزن بریم اون یکی مدل. آره همین اوکی بریم. بزن یوسف. بریم. آره اسکینت اوکی که واسه من اسکینم عوض کنم بابا. خیلی با این رفتم دیگه. شورش در اومد. با این میام با چی بیام؟ آخه اسکین باتی بریم. نه من با رد شاک میام. آره رد شاک رو بزنیم همه. آخه امیر رد شاک نداره. شاید هم داشته باشه ولی خب صدای ما رو نمیشنوه که با ما ست کنه. یوسف وایسا. یوسف تو همین مرد پلاتونیوم رو بابا همین که امیر گذاشته رو بذار. اوکی بریم. من محمدی ست، شما دوتا هم ست. من قاب باتی گذاشتم. قاب نه قابم باتی نی، قاب مال پک رچو که ولی چیز تو پروفایلمون باتی گذاشتم. هلیکوپتر گذاشتم، خیلی بهش میومد. آقا من پاز میزنم تا بازی استارت شد. خب آقا من شو استارت کردیم و استارت شد. چرا خوشگل شد ترکیب اسکینمون. بچه بریم کجا؟ درستم بریم فرم، بعدا زوم بگیرتمون. بریم باس استیشن یا همین که زیره. نه بریم باس استیشن. یوسف میگه بوسستان. آره بریم زیر زمین. خب اوه که معلومه شلوغ میشه دیگه. منو نگاه چترم باز نشد. همینجوری بدون چتر میادم. اینجا عباس آقا با شطورش گم میشه. یوسف ترپ داری ببینن سر این راپله. هولی شیت من انمی. آقا من لگ شدم، منو زد. بابا چیکار کنم؟ لگ شدم زد. یوسف بودو بیا بزنش، دمیجه. بزن بلند کن تنم مردم. لعنت به اکتیویژن، لگ شدم یارو زد. بعد من کلتم باید از رو هیپ فایر بردارم. کلت هیپ فایر خیلی سخته. کلتم رو هیپ بود، انتظار هیپ نشم، شوک شدم یهو. آقا بیارن همه به من میگن نو. ریدم تو اکتیویژن. ایجار دست کیه؟ وای امیر ایجار برداشته، لعنت به اکتیویژن. امیر بیا بده من ایجار تو. ایجار بابا، ایجار 556 سیزن پیش بتل پس گان گوست بود.
چرا درک نمیکنم. آها هیت. آی انفور لجند تمومه. لجند چقدر خوبه. من هرچی برمیدارم لجند. اوه آقا فکر انتقام میگیرم. من به تسلط منه. دیال کیو لجندم پیدا کردم تازه. ای به تسلط توه. بریم زیر زمین تو به تسلط من بیفته. یوسف بریم زیر زمین رو ترپ کاری کن. بیا دنبالم. بابا انمی دقیقا هم که کسی انمی. ولش کن بیا. امیر زدش. بیا یوسف بیا این زیر زمین. یوسف میشنوی؟ اوکی. فکر کنم صداش نمیاد. چیزامو نمیشنوه. نه اوکی بیا. میتونیم همین اینجا وایسیم ولی میگم اینجا حال نمیده. زمین خیلی فاز داره. سلام عزیزم. آقا واسه من بابا خیلی یوسف خیلی نمیتونی بهت فوش بدم آدم شی. کی رفته تو این شانس؟ چرا؟ چیکار کردید؟ انفور لجندشو بردار. هو انفور لجند داشت. بیا محمدی بیا انفور من مال تو. نه بابا بیا انداختم من برات. یکم بده من انفور نیستم که بچه دو تا بسسه من یکیشو برداشتم. هدشات کی؟ دارم هدشات میکنم. این که سوار هلیکوپتر رو امیر بدبخت چیکار می‌کنی؟ ریدم تو هلیکوپتر امیر. بچه بهتره کنی امیر رو هلیکوپترشو. بچه وایسی یه لحظه. چرا از این گونه اسکیلس دارم؟ آره خیلی چرت و پرتیه. این چیام زمین ریخته. اتفاقا من اصلا پیدا نمیکنم. خب تیره شاتگان دارم. ایجار بیا اینجا بینه. بیا ما شما چندی؟ 4 اینجا که من هستم. بیا دیل لجند مال تو. خب الان واسه من دارم گل میشه. آره با من اسکین انداختمش گل میشه. من ایجار میخوام. چالی دارم میکنم من جون. یه ردات گیرم بیاد اوکیه. مپو میشورم. جارو میکنم. بیا بده من تو را خدا. خیلی بیشوری. خاک تو سرت. میدونم میکشمه یکم زیادن چیزشون بر نمیاد. بچه یکم بالاه. بابا اسکین زنه دمیجه یوسف. اسکین یوسف اسکین زنه خیلی دمیجه. اوکی اومده. برای که منم وقتی علی بردار. او چه لوتی داشتیم. وایسا انمی. بابا وایسا انمی. همونی که رد پایانه. مرده. یوسف تکون نخور. حالا که منم وقتی علی بردار. آقا وایسا این انمی اینجا مرده. آره اسنایپر. بابا یوسف. لعنت بهت یوسف. لعنت بهت. دورم بلندش میکنم میگه وایس اگه این بار محمدی یوسفو بیا پلاکشو بردار ریوایوش نکن. امیر بردار ریوایو. یوسف میدونی کجا اسنایپ کرد؟ میگه انمیو تو دودزا نمیبینی؟ عجب پر روی این بشر. دیگه کیو داری ریوایو؟ همه ما مردیم. ممنون از اکتیویژن. محمدی بازم داشتی میافتادی به ریوایو بعدی ها. بچه بریم دراپا بخوریم. نه بیا محمدی بیا رو همین دراپا. یوسف بیا بابا لعنت بر چی باته. یوسف میشه لوت باکس منم وایسی لوت کنم.
آقا الان یوسف منو لوت میکنه، به خود یوسف اگه منو لوت نکرد. کوردی که گانداشو کشن طرف هم لوت کرده بود. اوه همه چی بگه. آقا محمدی منو لوت کردی؟ نه من خودمو لوت کردم. چه لوتی زده بودم من جون، باز خودمو لوت کردم. خوب شد منو لوت نکردی، منو لوت کرده بودید کلتونو میکندم. محمدی چی کار داری میکنی؟ هرچی بهم ده صدا لجند داری. محمدی بیا 117 رو بده به یوسف. یوسف 117 خیلی خوب بازی میکنه. لنفور لجند. محمدی میدونستی لگت نداره؟ لعنت به اکتیویژن بابا، اونو بده یوسف، تو بلد نیستی با انفور بازی کنی. حاجی 2 نفر غیر ما مونده ها. کجاست؟ مارک بده برم بزنمش. محمدی مارک بده. آقا دوری. خب من کنارتم، چرا چرت میگی؟ مارک بده بزنم. ها دیدم. اوکی من چیز نمیدم. او دراب جدیده. مرد. بعد یه نفر بوده بعد توی اون خونه هست. مطمئنی؟ آره از پنجرهش دیدم. بیا تو. اول ناندک پرت کن. همین وینر. ببین آلکادون کلاسی رفتن دوم این مجاهده. آقا اون دوتا هم وینر میشدیم عالی بود، ولی خیلی خوب بود. من از این مچ کاملا راضی بودم. بچه امیدوارم خوشتون اومده باشه. ای خدا من چند بار میگم دیگه نمیگم لایک و سابسکرایب بیاتون نره که اصابتون خورد نشه. چرا امیر تو دوستای من نیست الان؟ عالی بود یعنی بچه عالی بود. امیدوارم خوشتون اومده باشه شما هم. تا ویدیوی بعدی که احتمالا اونم همین الان آپلودش میکنم. خیلی فاز یوتیوبر گرفتم اصلا، همینجوری میخوام ویدیو آپلود کنم براتون. الان یه ویدیو آموزشی احتمالا میذارم، یه چیزی رو بهتون آموزش میدم، اتچمنتی یه یادتون میدم یه حرکتی بزنید. شاید هم گیم پلی رفتیم نمیدونم. به هر حال زدیم مپو شستیم، جارو مارو کردیم. آره خدافظ. خدافظ داد نیم ساعت